سلام دوستان، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. در این ویدیو ما در قسمت 15 از فصل 5 دورمون هستیم. در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما میثاق محافظه‌کاریه. بریم که این میثاق رو بررسی کنیم. میثاق محافظه‌کاری. بر اساس این میثاق اگه در شرایط ابهام و پیشبینی قرار گرفتیم و ناچار به قضاوت و برآورد در حسابداری شدیم، حالا این قضاوت و برآورد میتونه تو موضوعات مختلف باشه، باید نگرش خوشبینانه نسبت به مسائل مالی نداشته باشیم و با نگاهی محافظه‌کارانه و با رعایت احتیاط میزان دارایی‌ها، بدهی‌ها، هزینه‌ها و درآمدها رو برآورد کنیم. نباید طوری برآورد کنیم که میزان دارایی‌ها یا درآمدها بیشتر از واقع برآورد بشه. نباید طوری برآورد کنیم که میزان بدهی‌ها و هزینه‌ها کمتر از واقع برآورد بشه. در واقع بچه‌ها اگه بخوایم ساده به این میثاق نگاه کنیم، باید یه نگاه محافظه‌کارانه یا شفافتر بخوام بگم بدبینانه به مسائل مالی داشته باشیم. خوشبینانه نباید نگاه کنیم و بدبینانه به مسائل نگاه کنیم تا برآوردامون رو بر اساس همین میثاق باید بچینیم. بچه‌ها همیشه باید برای بدترین ها خودمون رو آماده کنیم از نظر حسابداری و این میثاق دقیقاً داره همین رو میگه. در واقع تو تصمیمات روزمره‌مون هم این اتفاق میفته ها. ما همیشه حالا یه سریامون یه ذره بیشتر، یه سریامون یه ذره کمتر، در تصمیمات روزمره‌مون، در اتفاقات روزمره‌مون هم همین احتیاط رو ما همیشه داریم. یعنی همیشه نگاهی بدبینانه داریم در تصمیم گیری ها و حالا نگیم بدبینانه، نگاه محافظه‌کارانه داریم و همیشه خودمون رو برای اون نتیجه بده هم داریم آماده می‌کنیم و بسیار کار منطقی و درستی هم هستش. حسابداری هم همینه. در میثاق محافظه‌کاری میگه که همون کاری که تو روند زندگیتون دارید انجام میدین، در روند حسابداری یه شرکت هم منطقیه که انجام بدید. مثال شماره 1. فرض کنیم در حال تهیه گزارشی از میزان وصول مطالبات یه شرکتیم. منظور طلباشو میخوایم گزارش کنیم. برآورد میکنیم که از در سال آینده میزان 7 میلیون ریال تا 7 میلیون و 500 ریال از مطالبات شرکت وصول میشه. با توجه به میثاق محافظه‌کاری باید اون عدد کمه رو به عنوان عددی که شرکت مطالباتش وصول میشه در نظر بگیریم. مثلا یه موقعیتیه که خواستم براتون مثال بزنم. اگه تو همچین موقعیتی بودین، میثاق محافظه‌کاری به ما میگه که برو سمت اون عدد کمتره. مثال شماره 2. مثال شماره 2 میگه یه شرکت تولید محصولات خوراکی از حسابدار خود میخواد یه پیشبینی از بهای تمام شده کیک شکلاتی 200 گرمی داشته باشه. حسابدار با توجه به محاسبات خود برآورد میکنه تولید هر عدد کیک یه عددی بین مثلا 5000 تا 6500 برای شرکت هزینه داره. خب با توجه به اصل محافظه‌کاری ما باید هزینه هامون رو اون عدد بزرگه رو در نظر بگیریم. پس میایم 6500 تومان یا 65000 ریال رو در نظر میگیریم توی برآوردامون. مثال شماره 3. شرکت سامان 80 میلیارد ریال سرمایه داره. در حال تجزیه و تحلیل و تحقیق جهت سرمایه گذاری در شرکت تولید چوب اصفهانه. میزان ریسک برآوردی سرمایه گذاری نزدیک 0 برآورد میشه. با وجود ریسک پایین، طی حادثه شرکت تولید چوب اصفهان با وجود ریسک پایین، یه ذره بد نوشتم، هر طی حادثه شرکت تولید چوب دچار مشکل میشه و تمام سرمایه شرکت سامان از بین میره و ورشکست میشه. میگه شرکت سامان، حالا من یه ذره اینجا بد نوشتمش، ولی میگه شرکت سامان 80 میلیارد سرمایه داره، میخواد توی شرکت تولید چوب اصفهان سرمایه گذاری کنه. سرمایه گذاریش هم ریسک خاصی نداره، ولی با وجود ریسک پایین اگه یه حادثه مثلا طبیعی اتفاق بیفته، با این باعث میشه روند تولید و درآمدزایی تولید چوب اصفهان بره زیر سوال و حتی ممکنه به ورشکستگی کشیده بشه. در این شرایط
خب اولش گفته ریسک صفره، ولی ریسک صفر نیست، چون با یه حادثه اگه این اتفاق بیفته شرکت دچار مشکل میشه. پس اصل محافظه کاری میگه در صورتی که کامل و قطعی مطمئن نیستی که این ریسک واقعا نزدیک صفره، کل مبلغتو نه اینجا سرمایه گذاری کن. خیلی راحت. مثال شماره 4، شرکت دنیای اسباب بازی ماه آینده 75 میلیون ریال چک داره و در حساب بانکی خودش موجودی نداره. ماه آینده باید 75 میلیون ریال چک پاس کنه، ولی تو حساب بانکی خودش هیچ موجودی نداره. یکی از مشتریان قراره که قبل از تاریخ سررسید چک مبلغ فاکتور رو تسویه کنه، اما ممکنه این اتفاق با تأخیر بیشتری رخ بده. بچه‌ها ببینید اینجا خیلی شفافه. میگه که فرض کنید تو خود شما هستن 75 میلیون بعد ماه دیگه چک دادید پاس کنید، دوستتونم مثلا بهتون قول داده که چند روز قبل از پاس کردن چک بهتون اون 75 میلیون رو طلبی که دارید ازش یا اصلا قرضی که میخواید ازش بگیرید و بده. با توجه به اصل محافظه کاری این اتفاق باید به مدیریت حتما گزارش بشه تا با تصمیم مدیریت مبلغ چک یا از منابع دیگه تامین بشه یا اینکه صبر کنیم به اون مشتری پولشو بریزه. یعنی محافظه کاری میگه اینجا به امید اون مشتری نشین که به خاطر پاس کردن چکت پولتو بریزه و چکت پاس بشه. ممکنه به هر دلیلی پولتو ماه دیگه نده و چکتو برگشت بخوره و مشکلات بیشتری برات به وجود بیاد. این هم اصل محافظه کاری. بچه ها در جلسه قبلی ما میثاق اهمیت رو داشتیم، در جلسه بعدی هم میثاق خصوصیات صنعت، یعنی آخرین میثاق خودمون رو بررسی میکنیم. جلسه بعدی میشه آخرین جلسه از فصل 5 که قراره میثاق خصوصیات صنعت درش بررسی بشه. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. دعوت میکنم ازتون اگه از ویدیوها خوشتون اومد، اگه دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از مجموعه حساب تیوب ببینید، میتونید ویدیوها رو در کانال یوتیوب، وبسایت تماشا بکنید و اگه دوست داشتید اگه ویدیوهای جدیدی منتشر شد بهتون اطلاع رسانی بشه، گروه تلگرام، کانال تلگرام، اینستاگرام حساب تیوب هم هست، میتونید در اونجاها هم ما رو دنبال بکنید. در آخر دعوت میکنم ازتون برای ما کامنت بذارید، نظر بذارید، چه داخل وبسایت چه داخل یوتیوب. نظراتتون باعث دلگرمی، انگیزه میده و نظرات انتقادی، پیشنهادی هم داشتید خوشحال میشیم که بشنویم و نظراتتون رو برامون بذارید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.